سلام و ارادت خدمت شما رفقای عزیزم به یک قسمت دیگه از سری 400 داستان کوتاه انگلیسی. خیلی خیلی خوش اومدین، جایی که ما با استفاده از داستان‌های انگلیسی می‌خوایم به شما دوستان گلم لغات‌های جدید یاد بدیم، اصطلاحات جدید یاد بدیم، جمله‌سازی یاد بدیم، یک کوچولو گرامر صحبت کنیم و لابلای این داستان‌ها هم داستان‌های هست که برای ما درسی رو در واقع تو زندگی داره و هم در یه سری داستان‌های خنده‌دار وجود داره. دوستان گلم، امروز با چند تا داستان در خدمتتون هستیم که اغلب توش حیوانات زیاده. ما رو تا انتهای این ویدیو دنبال کنید. اولین داستان امروزمون چیه؟ راجع به فراگز، در واقع میشه چی؟ میشه قورباغه. یه کتاب خیلی معروفی هم داریم تو ایران هم ترجمه شده، Eat That Frog. اون قورباغه رو قورت بده. حالا اگر دوست داشتید در واقع میتونیم کتاب‌های اینجوری هم بیاریم با هم دیگه، انگلیسیشو ببینیم، فارسیشو ببینیم که بتونیم روی اینم کار کنیم. اگه دوست داشتید داخل کامنت‌ها برام بنویسید. فراگز داخل کامنت‌ها بنویسید آموزش زبان انگلیسی که ما حالا آموزش کتاب‌ها رو در واقع شروع کنیم. A group of frogs were traveling through the woods. داره میگه که یک گروه a group of frogs were traveling through the woods. گروهی از قورباغه‌ها در حال عبور از جنگل بودن. Two of them fell into a deep pit. داره میگه دو تا از اونها افتادن داخل یک گودال خیلی بزرگ. خب دوستان گلم، fell گذشته fall هست. من تو یه دونه ویدیو اومدم 680 تا فعل ارزم به حضور شما بیقاعده رو لیست کردم. fall جز افعال بیقاعده است. یعنی چی؟ یعنی گذشتهش که میشه قسمت دومش و قسمت سومش با همدیگه متفاوت، ایدی نمیگیره یا دی مثل افعال با قاعده. بعد برید اون ویدیو رو کامل نگاه کنید. انتهای این ویدیو بهتون پیشنهاد میکنم که اونو ببینید، روی آی هم کلیک بکنید بالا. بعد از این ویدیو میتونید ببینید. خب ببینید چی شد بعد این دوتا قورباغه اومدن افتادن داخل این داستان. When the other frogs saw how deep the pit was، وقتی که قورباغه‌های دیگه متوجه شدن که چقدر گودال عمیقه، they told the two frogs that they were as good as dead. به اون دوتا قورباغه دیگه گفتن که دیگه دارید میمیرید دیگه. خلاصه با این وضعیتی که شما افتادین توی این داستان دارید میمیرید. ببینید رفقای گلم، دوباره تو همین دوتا جمله‌ای که داریم ما چی داریم؟ فعل سارا داریم و فعل told رو داریم. توجه داشته باشید هر دو اینا جز افعال بیقاعده هستن. حتما برید بچه اون لیست رو ببینید. The two frogs ignored. ببینید رفقای گلم، ignored اینجا ایدی گرفته. الان فکر کنم یا tried تو انتهای این جمله دوباره ایدی گرفته. ببینید الان تفاوتشو کامل دارید میبینید دیگه. The two frogs ignored the comments and tried. داره میگه اون دوتا قورباغه ignore یعنی بچه چی؟ یعنی توجه نکردن، نادیده گرفتن به اون حرفای اون دوتا قورباغه رو نادیده گرفتن و تلاش کردند که چی بشه؟ To jump up out of the pit with all their might. داره میگه که با تمام توانشون سعی کردن که از اون ارزم به حضور شما گودالی که داخلش بودن بیان بیرون. حالا یه نکته جذابتر اینجا براتون بگم، نکته گرامری. ببین ایگنور، ببین تو بچه‌ها تو قبلی ما هدفمون اینجا یادگیریه دیگه ها، در کنار که حالا یه داستان خوشگلم دارید میشنوید. سا و تولد من گفتم گذشتن بیقاعدن. ببینید چجوری گذشته شدن. فعلشون چی میشه؟ میشه see and tell. خب توجه کردیم بچه‌ها؟ الان دیگه فکر کنم یعنی این دوتا رو الان من کنار هم دیگه وقتی برای شما رفقای گل بزنم به صورت کامل تفاوتش رو متوجه میشید. بعد چی میگه؟ میگه finally one of the frogs took heed to what the other frogs were saying and gave up. داره میگه خلاصه یکی از اون دوتا قورباغه خب به اونی که در واقع قورباغه‌های دیگه میگفتند توجه کرد، خب و دست از تلاش برداشت. بچه توجه کردن به اون حرفای دیگه میشه take heed بود دیگه هان، که گذشته شده took heed. توجه کرد؟ این یه اصطلاح خیلی جذاب بود که تقدیم شما شد. خب gave up یعنی چی؟ gave up هم دوره یه اصطلاحه، میشه در تسلیم شدن، تلاش نکردن. این هم یه دونه اصطلاح دیگه. بعد چی شد؟ he fell down and died. خب اون وقتی تسلیم شد he fell down، افتاد پایین و مرد. the other frog continued to jump as hard as he could. اون یکی قورباغه تا جایی که توان داشت سعی کرد که بیرون بپره و به تلاش خودش ادامه داد. Once again، یه بار دیگه، the crowd of frogs
yelled at him to stop the pain and just die. یه بار دیگه قورباغه‌ای که دور و برش بودن yelled، بچه فریاد زدن که آقا این رنجی که داری میکشی رو قطع کن، تمومش کن و بمیر. خیلی خیلی راحت. He jumped even harder and finally made it out. خب ببینید رفقای گلم یه اصطلاح خیلی جذاب داریم اینجا. made it out یعنی چی؟ یعنی که از اون، چون made حالا اگه بخوایم خیلی راحت مثلا بگیم made میشه معنی متفاوتی داره ها، اما تو این جمله خاص اینجا وقتی که شما میاد در واقع چیز میکنید سرانجام بیرون اومدن، یعنی سرانجام موفق شد. اگه راحت بخوایم ترجمه کنیم ما made it out میشه سرانجام موفق شدی. jumped even harder داره میگه چی؟ اون خیلی حتی سخت‌تر برید، با شدت بیرون برید. and finally made it out و سرانجام بیرون اومد و موفق شد. when he got out وقتی که اون بیرون اومد the other frogs said did you not hear us. قورباغه‌های دیگه بهش گفتن که تو صدای ما رو نمیشنیدی. ببین حالا خیلی جالبه، دوست دارم شما هم به من بگید که چه درسی از این واقعا داستان میرید. داخل کامنت ها برام بنویسید. The frog explained to them that he was deaf. اون قورباغه با اونا توضیح داد که اساسا این deaf بچه‌ها میشه ناشنوا و کر. خب بعد چی میشد؟ حالا he thought they were encouraging him the entire time. اون فکر میکرد، he thought گذشته think، فکر میکرد که اونها در تمام این مدت چیکار داشتن میکردن؟ داشتن تشویقش میکردن. حالا چی داره میگه؟ This story teaches 2 lessons. آهان این داستان 2 تا درس رو برای ما داره. ببین رفقا گلم این داستان، حالا من که هنوز درس‌ها رو براتون نگفتم، ولی به فضای مجازی که این روزا دور و بر ما هست مربوط میشه. There is a power of life and death in the tongue. ببینید رفقای گلم قدرت مرگ و زندگی در زبان است. فکر کنم همه شما با من همراه هستید. خیلی از دیدید که زندگی و دور و برتون، زندگی مثلا آدم، زندگی مشترک به خاطر یک کلمه حرف دیگری به هم خورده یا به خاطر یک کلمه حرف دیگری چی شده؟ اگه تلخی توش بوده شیرین شده. Encouraging word to someone who is down can lift them up and help them make through the day. استفاده. ببین نگاه کنید بچه‌ها چقدر قشنگه و واقعا این درسته. یعنی وقتی که من کامنت های شما رو میخونم، بعضا دعایی خیلی خوشگلی کردید تو کامنت رو میخونم، واقعا هم دل من هم دل رفقایی که توی صدای استرالیا هستن خیلی گرم میشه. این حرف واقعا درسته. به خاطر همینه که واقعا میخوام خواهش کنم از همتون که این انرژی رو با ما برگردونید و شما هم با کامنتاتون به ما انرژی بدید، چون من با انرژی خیلی زیاد دارم این ویدیو رو براتون درست میکنم. Encouraging word داره میگه کلمات تشویق کننده، دلگرم کننده to someone، به کسی who is down که پایینه، غمگینه، can lift them up میتونه باعث پیشرفتشون بشه. عزیزان من این چیه؟ یک عبارت lift someone up. I'm gonna lift you up معناش این نیست که من بلندت میکنم میارمت بالا ها، من از رو زمین ها، معناش اینه که من کمکت میکنم پیشرفت کنی. and help them make it through the day و به اونها کمک میکنه که در طول روز یا در طول زندگی که دارن سرزنده باقی بمونن. A destructive word to someone. destructive بچه ها میشه مخرب. destructive میشه مخرب. یک کلمه مخرب to someone به کسی who is down که در موقعیت بدی هست، غمگینه، can be what it takes to kill them. میتونه همون چیزی باشه که باعث که در واقع باعث مرگ اونها بشه. خان can be what it takes to kill them. میتونه چیزی باشه که so be careful of what you say. بنابراین مواظب اون چیزی که دارید میگید و اون حرفی که دارید میزنید باشید. خیلی به نظرم داستان جذابی بود رفقا. هم کلمات و اصطلاحات خیلی جذاب یاد گرفتیم، هم چند تا درس خیلی خوب داشت. رفقای گلم این کلمات و عباراتی که استفاده میکنم چند تا الان تو همین یه دونه داستان بود، بعد یه جای یادداشت بکنه اینا رو و باهاشون جمله بساز داخل کامنت ها بنویس که بقیه رفقا هم یاد بگیرن. بریم بچه‌ها داستان بعدی. The peacock and the tortoise. The peacock and the tortoise. بچه‌ها ما توی در واقع انواع لاک پشتا رو داریم، خب، و هر کدوم از این لاک پشتا اسمای متفاوتی دارن
و شکلشون هم متفاوته. یه مدل از این لاک پشت ها میشه تورتیز. خب منتها اگر شما لاک پشت سرچ کنید میبینید که کلمات دیگه هم براش بالا میاد، منتها اینا هر کدومشون رو یه چیزی بهش میگن. پیکاک بچه‌ها میشه چی؟ پیکاک میشه طاووس. Once upon a time a peacock and a tortoise became great friends. این داستان بچه‌ها یه مقدار طولانیه ولی عبارت‌ها و درس‌های خیلی جذابی توش هست. روزی روزگاری، once upon a time میشه روزی روزگاری، یه طاووس و یه لاک پشت دوستای خوبی شدن. به نظرم خیلی میتونه جذاب باشه. The peacock lived on a tree by the bank of a stream in which the tortoise had his home. داره میگه طاووس the peacock lived on a tree، روی درخت زندگی میکرد که چی بشه؟ by the bank of the stream. خب یعنی در لب یک رود. ببین نکن چقدر لب رود و قشنگ گفته. the bank of the stream میشه لب رود. خب in which the tortoise had his home، جایی که محل زندگی لاک پشت، یعنی طاووس بالای درخت زندگی میکرد، لاک پشتم کنار اون درختم یک عرضم به حضور شما رودی رد میشد که یه لاک پشتی اونجا زندگی میکرد. Every day after he had a drink of water، هر روز بعد از اون که اون پیکاک یا اون طاووسه یه قلوب آب می نوشید، the peacock will dance near the stream to the amusement of his tortoise friend. ببینید بچه ها، amusement میشه سرگرمی. ما یه مدل پارک هایی داریم بهش میگیم amusement پارک ها، یه مدل پارک های معمولی، یه مدل پارک های amusement پارک. amusement پارک بچه ها میشه تو مایه های شهر بازی، پارک همون چیزایی که خودمون هم داریم. داره میگه هر روز وقتی که خلاصه آبو میزد تو رگ، the peacock will dance، میرقصید کجا؟ near the stream، نزدیک رودخانه، to the amusement of his tortoise friend، برای اینکه خلاصه رفیقش رو سرگرم کنه میرقصید. عجب رفیق در باحالی بوده. One unfortunate day، یک روز ناخوشایند و متاسفانه در یک روز چی شد؟ a bird catcher، یک شکارچی پرنده. بچه a bird catcher میشه شکارچی پرنده. caught the peacock and was about to take him away to the market. داره میگه که یک روزگاری a bird catcher، یه اصطلاح، شکارچی چیکار کرد؟ caught بچه ها میشه گرفتن، گذشته catch هست، غیر بدون قاعده است، irregular verb بهش میگن. اون خلاصه طاووس رو گرفت و چیکارش کرد؟ میخواست ببرتش خلاصه بازار بفروشتش دیگه. The unhappy bird begged his captor to allow him to bid his friend the tortoise goodbye. حالا چیکار کرد؟ چه اتفاقی افتاد؟ The unhappy bird، اون پرنده غمگین، خب beg میشه التماس کردن، گذشته شده ایدی گرفته، چون ایدی اومده حرف جی دوتا شده. His captor، اون شکارچیش، captor میشه شکارچی، bird catcher شکارچی پرنده، captor میشه شکارچی. To allow him که بهش اجازه بده، to bid his friend که چی؟ که از دوستشو ببینه و اون دوستش بشه باش خداحافظی کنه. The bird catcher allowed him his request، شکارچی به درخواست اون پاسخ مثبت داد. And took him to the tortoise، و اون رو پیش لاک پشت برد. The tortoise was greatly disturbed to see his friend a captive. بچه captive میشه اسیر، کسی که یه جا اسیر شده باشه بهش میگن captive. لاک پشت the tortoise was greatly disturbed، خیلی ناراحت بود، خیلی به هم ریخته بود خان از اینکه میدید دوستش اسیر شده. The tortoise asked the bird catcher to let the peacock go. خب لاک پشتی گفت the tortoise asked the bird catcher، اون لاک پشت به اون کسی که پرنده رو گرفته بود چی گفت؟ گفت to let the peacock go، اجازه بده که طاووس بره in return for an expensive present. گفتش که به در ازای یک هدیه بسیار گران قیمت in return، خب اجازه بده که این طاووسه بره. The bird catcher agreed، شکارچی پذیرفت. داستانش به نظرم خیلی جالبه، اصطلاحاتش هم بچه‌ها خیلی جالبه، حتما بنویسید یه جایی. The tortoise then dived into the water and in a few seconds came up with a handsome pearl. The tortoise then dived into the water. داره میگه که اون لاک پشته then dived، شیرجه رفت،
داخل آب and in a few seconds و بعد چند ثانیه came up اومد بیرون with a handsome pearl با یه pearl بچه ها میشه مروارید، handsome میشه خیلی زیبا خوشگل، با یه مروارید خیلی خوشگل بیرون اومد to the great astonishment. بچه ها چقدر کلمه جذابیه of the bird catcher. astonishment astonishment بچه ها میشه حیرت شدید، بهت خیلی عجیب و غریب، تعجب خیلی زیاد. داره میگه که خلاصه یه مرواریدی آورد که خیلی اون شکارچیه حیرت زده شد. as this was beyond his exceptions. داره میگه و این خیلی فراتر از اون حالا انتظارات اون شکارچی بود، خیلی متحیر شد. he let the peacock go immediately. فوراً خلاصه طاووس آزاد کرد. خیلی جالب شد. ببینیم چی میشه ادامش. a short time after یک کمی بعد the greedy man came back. آخ the greed میشه چی بچه؟ میشه حریص. the greedy man came back. اون مرد حریص برگشت and told the authorities that he had not paid enough. داره میگه چی شد؟ بعد برگشت and told به اون لاک پشت گفت که آقا تو به اندازه کافی پرداخت نکردی. he had not paid enough. به اندازه کافی پرداخت نکردی for the release of his friend. داره میگه به اندازه کافی برای آزادی دوستت پرداخت نکردی. and چیکار کرد بعدش؟ threatened to catch the peacock again. threatened داره میگه تهدید کرد که چی؟ to catch the peacock again که اون خلاصه طاووس رو دوباره بگیره. unless مگر اینکه an exact match of the pearl is given to him. مگر اینکه دقیقاً همون مروارید چی دوباره بهش بده. ببین که حالا طمع چیکار میکنه بگی با آدم. the authorities who had already advised his friend. اون لاک پشت که قبلا به دوستش نصیحت کرده بود the peacock to leave the place. داره میگه که قبلا بهش گفته بود که leave the place که اونجا رو ترک کنه. کجا بره؟ to a distant jungle upon being set free. داره میگه به یه جنگل خیلی دور بره که بتونه راحت اونجا آزاد باشه. was greatly enraged at the greed of this man. خب حالا اینجا خیلی به نظرم جذاب شد داستان. بچه ها چند تا کلمه خیلی خوب داره این داستان ها. خب من امیدوارم که یه جای این کلمات رو بنویسید. حتی تو اون 5550 تا کلمه ما اینا رو داشتیم. این یه جوری تکمیل کننده اون درس. اونا که اینو ندیدن برن ببینن. داره میگه که چی شد؟ upon being set free. خب بچه was greatly enraged. بچه ها greatly enraged یعنی چی؟ یعنی عصبانی شدن خیلی شدید. greatly enraged خیلی عصبانی شد. به خاطر چی؟ at the greed میشه هرس، از دست اون حریص بودن اون مرد خیلی خلاص عصبانی شد. بعد گفتش که well لاک پشت گفته well said the authorities. لاک پشت گفت خب if you insist. یه کلمه جذاب دیگه. اگر تو اصرار میکنی، اصرار داری، پافشاری داری on having another pearl که یه دونه دیگه مروارید داشته باشی like it gave it to me and I will fish you out an exact match for it. چی شد؟ خیلی قشنگ شد. بهش گفتش که تو اگه اصرار داری که من حتما یکی شبیه اون بیارم بهت بدم، چیکار کن؟ give it to me. داره اینو میگه دیگه if you insist on having another pearl like it. داره میگه که اگه اصرار داری که یه دونه دیگه ارزم به حضور شما مروارید شبیه اون داشته باشی give it to me. اونی که بده به من and I will fish you out. و من برات میگیرم یکی دیگه an exact match for it. یکی دیگه دقیقاً این اون برات پیدا میکنم. Due to his greed the bird catcher gave the pearl to the authorities. به خاطر حرص و طمعی که داشت due to his greed به خاطر حرص و طمع، به خاطر حریص بودنش، اون شکارچیه مروارید رو داد به لاک پشت. authorities who swam away with it saying. authorities داره میگه که اون لاک پشته who swam away با شنا کردن داشت از اون مرد دور میشد. I'm no fool to take one and give two. من نادون نیستم که یکی بدم دوتا پس بدم. من یه همچین کاری یعنی نمی کنم. داشت خلاصه اونو پیچون. بعد چی شد؟
The tortoise then disappeared into the water, leaving the bird catcher without a single pearl. داره میگه که the tortoise then disappeared. داره میگه که اون لاک پشته بعد ناپدید شد. کجا؟ into the water. تو آبها. leaving the bird catcher without a single pearl. داره میگه بدون اینکه شکارچی رو ترک کرد، بدون اینکه حتی اون شکارچی یه دونه مروارید هم تو دست و بالش باشه. خیلی به نظرم جذاب بود بچه‌ها این داستان. حالا این مروارید، این ارزم به حضور شما لاک پشت و طاووس به نظرم خیلی داستان درس جذابی میتونست تو این داستان برای همه ما وجود داشته باشه. به نظرم واقعا این که چیزی که امروزه همه خیلی از زندگی‌ها رو تحت تاثیر قرار دادن، همین حرص و طمع هست. بچه‌ها امیدوارم که اینجا لذت برده باشید. اگه اینطور بوده حتما لایک رو بزنید و یه کامنت خیلی خوشگل هم بذارید که ما هم انرژی بگیریم. دمتون گرم. امیدوارم که بچه‌ها تا اینجا ویدیو لذت برده باشید. بریم یه داستان دیگه رو با هم دیگه نگاه کنیم. Princess and Frog. این داستان دوباره قورباغه‌ایه. داره میگه an older gentleman was playing a round of golf. داره میگه یه پیرمردی که خیلی هم کار درست بود و خوشتیپ بود و اینا در حال بازی کردن گلف بود. Suddenly his ball sliced and landed in a shallow pond. داره میگه که یهو حالا توپشو که شوت کرد sliced. ببینید بچه‌ها چی شد. داره میگه که slice یعنی سر خوردن، رفتن تدریجی ها. sliced and landed یعنی فرود اومدن in a shallow pond. داره میگه توی برکه خیلی کم آب فرود اومد. بعد چی شد؟ He was attempting to retrieve the ball. He discovered a frog that he was attempting to retrieve the ball. بچه‌ها attempt میشه تلاش کردن، retrieve میشه در واقع پیدا کردن، دوباره به دست آوردن چی؟ توپ. اون داشت تلاش میکرد که دوباره توپو به دست بیاره. He discovered a frog. اون یک قورباغه رو کشف کرد که چی؟ That to his great surprise که در نهایت تعجب started to speak. آها، در نهایت تعجب یه قورباغه‌ای رو پیدا کرد که این قورباغه داشت حرف میزد. Kiss me and I will change into a beautiful princess and I will be yours for a week. بهش گفتش که من رو ببوس و من تبدیل به یک شاهزاده زیبا میشم و بعد یک هفته میتونم در واقع مال تو باشم. یعنی پیرمرده خلاصه داشته گلف بازی میکرد، یهو این اتفاق افتاد. He picked up the frog. اون قورباغه رو برداشت and placed it in his pocket و اون رو گذاشت داخل جیبش. He continued to play golf. اون به بازی کردن گلفش ادامه داد. The frog repeated its message. اون قورباغه پیامش رو دوباره تکرار کرد. Kiss me and I will change into a beautiful princess and I will be yours for a whole month. این دفعه یه مقدار تغییر داد. گفتش که منو ببوس و من تبدیل به یه شاهزاده زیبا خواهم شد و برای یک ماه مال تو خواهم بود. The man continued to play his golf game and once again the frog spoke out. داره میگه اون پیرمرده همچنان به بازی گلف خودش ادامه داد و قورباغه یه بار دیگه همون پیامو تکرار کرد. چی گفت؟ گفت kiss me and I will change into a beautiful princess and I will be yours for a whole year. این دفعه از خلاصه رسید به یه سال. گفت منو خلاصه ببوس و من تبدیل به شاهزاده زیبا میشم و برای یک سال مال شما خواهم بود. Finally the old man turned to the frog and exclaimed. میگه آخرش نهایتا سرانجام the old man turned to the frog. اون پیرمرده رو به قورباغه کرد and exclaimed و فریاد زد at my age I'd rather have a talking frog. در این سنی که من هستم ترجیح میدم که یک قورباغه سخنگو داشته باشه. یعنی بعد خدا دیگه اینقدر تنهایی کشیده بود، کسی نبود باهاش حرف بزنه، دنبال یه جفت یکی میگشت که باهاش حرف بزنه. اینم به هر حال به نظرم داستان جذابی بود. بریم بچه‌ها داستان بعدی رو ما میگیم ببینیم. بیگ هاوس. John lived with his mother in a rather big house. جان با مادرش در یک خانه نسبتا بزرگ زندگی میکردن. When she died, وقتی که مادرش فوت کرد, the house became too big for him. اون خونه خیلی دیگه براش بزرگ به نظر میرسید. So he bought a smaller one in the next street. برای همین اون he bought یه دونه کوچیکترش رو تو خیابون بعدی خرید. There was a very nice old clock
in his first house. تو خانه قبلیش یه ساعت قدیمی بسیار زیبا وجود داشت. چیکار کرد؟ When the man came to take his furniture, وقتی که خلاصه کارگرا اومدن که اسباب اساسیش رو بردارن to the new house که ببرن خونه جدیدش، جان با خودش فکر کرد I'm not going to let them carry my beautiful old clock in their truck. من به اونا اجازه نخواهم داد که این ساعت قدیمی و زیبای منو بخوان خلاصه با کامیون ببرن. Perhaps they'll break it. ممکنه که بشکننش. And then mending it will be very expensive. و بعد تعمیر کردن اون بسیار گران خواهد بود. mending بچه ها. So he picked it up. برای همین اونو برداشت and began شروع کرد to carry down the road. خلاصه اونو برداشت و شروع کرد خودش اینو بردن به سمت ارزم به حضورش خونه. همین پایین جاده حرکت می‌کرد که بره به سمت خونه‌اش. It was heavy. خیلی سنگین بود. So he stopped 2 or 3 times. برای همین 2 یا 3 دفعه برای استراحت to have a rest برای استراحت توقف کرد. Then suddenly a small boy came along the road. که یهویی یه پسری خلاصه اومد کنار جاده. He stopped and looked at the John for a few seconds. اون وایساد و برای چند لحظه‌ای به جان نگاه کرد. Then he said to John و بعدش به جان گفت You're a stupid man, aren't you? تو یه مرد احمقی مگه نه؟ Why don't you buy a watch like everybody else? برای چی مثل بقیه مردم یه ساعت مچی نمیخری؟ یعنی و اینم در واقع چی بود؟ و اینم در واقع جوک قضیه بود. بچه‌ها امیدوارم از این ویدیو امروز لذت برده باشید. تو ویدیو بعد میبینم چون موفق باشید.